با درود به همه عزیزان. من فرشته هوشمند هستم، دختر مرحوم فرخلقا هوشمند و رمضان هوشمند که پدر و مادر من از بازیگران قدیمی تئاتر گیلان و تلویزیون و سینما در تهران بودند. میخواستم یک کمی در مورد این آهنگ بهار شبان براتون توضیح بدم که چطور شد که این رو دوباره اجرا کردن. من از زمانی که کوچیک بودم، بچه بودم، همیشه میشنیدم که پدرم این تصنیف رو میخوندن، مادرم من باشون میخوندن. معمولا توی بزمای خانوادگی مهمونیا خونده میشد و تقریبا همه فامیل بلدن این تصنیف رو. یک ترانه عاشقانه است که یک آقا در وصف نامزدش گفته و یک ملودی اسپانیولی داره، یعنی بر روی ملودی آهنگ معروف بسامه موچو که اسپانیایی هست ساخته شده. این ترانه یه چیزی حدود 65 تا 68 سال پیش پدر من اینو هم خودش شعرشو گفته بودن، هم خودشون خونده بودن، ولی خب اون موقع نه جایی ضبط میشد نه جایی ثبت میشد و دیگه به قول معروف به فراموشی سپرده شد. حدود 4 ماه پیش من منزلی که از اقوام نزدیک مهمان بودم. مهمانان دیگه هم داشتن که یکیشون آقایی بودن که گیتار میزدن و صدای قشنگی داشتن و صحبت از ترانه‌های گیلکی شد. من اینو خوندم و ایشون خیلی استقبال کردن و خیلی خوششون اومد، گفتن که این حیفه که این آهنگ رو اگر هیچ جا اجرا نشده اینو اجرا بکنیم. منم در حقیقت اون پیشینه آهنگ رو براشون گفتم. به هر حال قرار شد که ایشون که آقای محمد رضا صابری هستن و کارشناس پرستاری هستن در یکی از بیمارستان‌های رشت، نویسنده هستن، 2 تا رمان ایشون بیرون دادن، خیلی جالب بوده، خوانندن، نوازنده گیتارن، دوبلورن، شاعرن. انشالله در سال 1401 دفاتر شعرشون میاد بیرون. صدای خوبی هم داشتن و من خوشم اومد، گفتم پس خودتون این رو بخونید. بنابراین ما با یک تغییرات خیلی جزئی رو بعضی کلمات که امروزی تر باشه این رو دیگه شروع کردیم به ضبط کردن. البته 4 ماه واقعا وقت برد، خیلی کار داشت برای اینکه به هر تیکش به هر حال یه جوری میخواستیم که زیباتر در بیاد، امروزی تر در بیاد و تنظیم و میکس و مسترینگش رو آقای رضا سعیدی برامون انجام دادن. ویولنسل این ترانه رو دختر عزیز من آتنای اشتیاقی برای پدر بزرگ و مادر بزرگش نواخته. گیتار رو آقای رضا سراج زدن. سازهای الکترونیک رو آقای رضا سعیدی و کاخون آریان صابری که از آلمان زدن بر ما فرستادن. همطور که گفتم شعر ترانه از مرحوم پدرم آقای رمضان هوشمنده که خودشون هم خونده بودن. آهنگش هم که ملودی اسپانیایی داره و همخوانان خانوم‌ها رکسانا خلیلی و مهلا اعتمادی. من این اجرای جدید رو تقدیم میکنم به روح پاک پدر و مادرم که فردا یعنی روز 26 اسفند سالگرد ازدواجشون هست و میخوام که این ترانه به یادگار بمونه برای نسل آینده. و از خانم ژاله گیتی نژاد سپاسگزارم که این موقعیت رو فراهم آوردن که ما بتونیم این رو به سمع و نظر شما عزیزان برسونیم. ازتون دعوت میکنم که به بهار شبان گوش بکنید. مرسی. بهار شبان منو میجانم، میشینی میلود قدرونی دریا میاد،
عزیز جان مره چون بیس گیره خانه آواز مره منونه جان قربان آخ چی مهربانه چی شیرین زبانه اونه دردان نمی جان از آسمان چومه چومه زنان فندیرینی همش امره ستاره آسمان ما میاره زنه از حسودی تون تون لوچان من هیچ محل ننم تون تون پارو زنم به دریا موجات لوت قیم حتوشه تو ننی کی برم چی لذت از کارم دریا موجان گلیل مانستان خوریدی لطکایم ناگهان والان من هیچ محل ننم حتی شم خنده کنم دیشب دریا درون میان من اون قرار رو با هر روزان عروسی جون ببه تا که پاک کور ببه چوم همی دشمنان